تظاهرات مخالفان دولت در تایلند امروز دوشنبه نیز ادامه داشت. با وجود دخالت پلیس با استفاده از گازهای اشک‌آور و ماشین‌های آب‌پاش، تظاهرکنندگان در بنکوک، پایتخت تایلند، به ساختمان‌های دولتی نزدیک شدند. معترضان روز دوشنبه بار دیگر تلاش کردند تا دفتر نخست وزیر را تصرف کنند. تظاهرات اخیر که از سوی حزب دموکرات، حزب مخالف دولت، سازماندهی شده با هدف برکناری نخست وزیر شیناوات را برگزار می شود. با وجود اینکه تعداد تظاهرکنندگان که هفته گذشته به 100 هزار نفر رسیده بود کاهش یافته، اما هنوز گروه‌هایی از جوانان هستند که با پلیس درگیر شده و با پرتاب سنگ و شیشه و نارنجک‌های دستساز با پلیس مقابله می‌کنند. این در حالی است که رهبر مخالفان و تظاهرکنندگان ساتب ساکسوبان یک شنبه شب با نخست وزیر شیناوات را ملاقات کرد. وی در این ملاقات گفت تنها به استعفای نخست وزیر و برگزاری انتخاباتی جدید راضی نیست و باید یک شورای مردمی غیر منتخب تشکیل شود که مسئولیت انتخاب نخست وزیر جدید را به عهده داشته باشد. در واکنش به این درخواست، نخست وزیر شیناوات را در یک کنفرانس خبری تاکید کرد برای پایان دادن به تظاهرات و برقراری صلح هر کاری خواهد کرد. اما افزود درخواست مخالفان برای استعفای او و سپردن قدرت به دست شورای غیر منتخب خلاف اصول قانون اساسی است. پس از ملاقاتی که دیشب با رهبر مخالفان داشتم، روشن شد که او تنها خواستار استعفای من و انحلال پارلمان نیست، بلکه می‌خواهد تا من قدرت نخست وزیری‌ام را به مردم واگذار کنم. این قانون جدیدی است و ما نمی‌توانیم آن را عملی کنیم، چرا که در قانون اساسی کنونی کشور چنین گزینه‌ای ذکر نشده است. این به معنی جواب رد ما به مذاکرات نیست، ولی در این حال این خواسته را نمیتوان عملی کرد چون برخلاف اصول قانون اساسی است. تظاهرکنندگان که اغلب از طبقه متوسط و از حامیان حزب دموکرات هستند، نخست وزیر را تحت نفوذ و کنترل تاکسین شیناوات را نخست وزیر سابق و برادر تبعیدیش میدانند. تظاهرات تایلند در حالی برگزار می شود که ماه دسامبر یکی از ماه‌های پر رونق توریستی برای این کشور است. اقتصاد تایلند یکی از قوی ترین اقتصادهای آسیای جنوب شرقی است، اکنون با خطر بی‌ثباتی روبروست. توماج پیلتن، صدای آمریکا.